سلام به همه. میخوام یه ترفند بسیار کاربردی مهم اپتیتکس رو به شما نشون بدم. ما به قسمتی که مانتوهام پارچه‌هام تاقه‌هامون رو پهن کردیم زدیم، اینا برش خورده. فقط توی تحتاقه‌هایی که سالم بودن رو ما پهن کردیم زدیم. یک تحتاقه به ما آخر کار خورده که از توی تحتاقه یک لنگ آستین در آوردم به خاطر که یک آستین خراب بوده و زدم. و الان از این میخوام یک مانتو شلوار الان پهن کنیم و بهمون جواب نمیده. کارمونم اینه که قشنگ اگه مانتو شلوار میخواستیم بزنیم بعد 2.5 متر 2.55 متر بهمون جواب میده. اما الان اینا رو که ما الگوها رو پهن کردیم، آستین و ترک آستین و دو سه تا قسمت دیگه کار اگه این نبود جواب میداد. ما الان این یک نکته یک ترفندی داره، اینو ما میتونیم چجوری انجام بدیم که قشنگ یه مانتو شلوار از توی این پارچه ناقصمون بگیریم. خب من الان میرم پشت سیستم اپتیتکس و بهتون نشون میدم. عرض اینو من گرفتم. خب عرض پارچمون رو من گرفتم. بذارید من قبلش باید این عرض رو بگیریم. خب نگاه کنید، عرض من الان هست، بذارید من 77 ولی من برای احتیاط 75 زدم. خب من برای احتیاط 75 زدم. اینم که متراژ اینم بگیریم و قسمتی که ایراد داره نگاه کنید 56 سانت و اینم 37 سانت که اینو در میاریم و میگیم اینجوری چیدمان نگیره. خب من اینو برم پشت سیستم و بهتون نشون بدم. خب اینم از اپتیتکس و چیدمان. ما توی قسمت چیدمان میز کارمون بهش میگیم عرضمون باشه 75. میبینی از لبه کادر تا این لبه کادر دیگه 75. این قسمت هم بهش گفتیم 55 سانت و 35 اگه اشتباه نکنم. در آوردیم یک میز پارچمون یا میز کارمون و بهش گفتیم اینجوری بهمون چیدمان دیگه. خب و اینم که در آخر کار می‌بینید 10 سانت هم مثلا از این سمت اضافه آورده. خب اینم میشد مثلا ما اینو برعکس کنیم، از اینجا بگیم چیدمان بگیره سوزم، از اینجا بیچینه و از اونجا اضافه بیاره. متوجه شدید؟ اینا همه میشه، ولی حالا زیاد مهم نیست چون خود الگوامون از این سمت میچینیم و از اون سمت آخر باز. خب عرض چیدمان نگاه کنین 76 سانت، طول چیدمان 2 متر 61. خب 76 از این لبه سفیده میبینی از این لبه کاد همون 75 خودمونی. خب این هم که 2 متر 36 که از این لبه سفید 1 سانت 1 سانت هم اینجا که میبینی 10 سانت هم باز از اینجا خالی مونده. خب اگه شما بخواید دوباره اینو چیدمان بزنین کاری نداره، نگاه کنید و من همون 1 دقیقه میزنم و استارت. نگاه کنید برامون میچینه، چیدمان داره میگیره ولی توی این قسمت کادر هیچی قرار نمیده. من 1 دقیقه رو صبر میکنم تا این چیدمانش تموم بشه. بعضی قطعات دیگر رو ما قرار ندادیم مثل سجاف. خب چون سجاف ها رو میتونیم از توی تحتاقه های 40 سانتی 50 سانتی از تو اونا در بیاریم. اصل کار قطعاتی که مهم هست و اونا رو قرار دادیم. مثلا شما قد شلوار نمیتونید دیگه از یک تحتاقه 40 50 سانتی در بیارین، یا آستین شما نمیتونید چون امکان داره رنگش نخوره. خب اینم یک چیدمان دیگه و دیدین که توی این قسمت قرار یک نکته ترفند بسیار کاربردی تو اپتیتکس، نه تنها فقط برای تحتاقه بلکه برای بعضی پارچه هایی که تاقش میبینین کلن ایراد داره. 10 سانت تاقه کلن ایراد داره، هی خرابی شروع میشه خرابیش تموم میشه. با یک ترفندهای بعد اونا رو قیچی کنین یا یک پارچه های دیگه دارین. حالا اگه شما من باز به اون قسمت ها رسیم باز اونا رو من بهتون فیلم میگیرم.
خب دیدین که چیدمان رو که گرفتیم دقیقا طبق همون چیدمان الگوامون رو ما پهن کردیم روی پارچمون که دقیقا و یک تغییرات کوچیکی هم خودمون دادیم. این قسمت هایی که خالی بود واسه تیکه های دیگه که لازم داشتیم و گذاشتیم. مثلا اینجاش خالی بود، من خودم یک پایین سجاف گذاشتم، ولی در کل تمام اساسش یکیه. این اساس رو اینجا قسمت هم خالی بود که من کمر شلوار رو گذاشتم که از این قسمت هم که ما پشت کار در میانه بندک های پشتش که میبینید این قسمت ها چون لنگ میخوام از این قسمت هاش قشنگ خوب در میاد دیگه. به از سجافش هم که از این ترتقای 40-50 سانتی سجافش رو در میاریم دیگه. کلا همه قسمت کار پهن شد و آماده مرتب.